حضرت صادق صلوات الله علیه یه غلام داشتن، فرستنش به یه کاری، رفت نیامد، دیر کرد. این بنا بود یه مسیری بره، فرق چیزی بگیره بیاره، دیر کرد نیامد. حضرت خودشون پا شدن رفتن تو همون مسیر دنبالش که این چی شده. دیدن یه جایی کنار خیابون، کنار کوچه خوابیده، خوابه. یک مولا با یک عبد چیکار میکنه اینجا؟ ببینید روایت ها، کلمات روایت ملاحظه بفرمایید. فجلس عنده، حضرت همجور که ایستاده هستن با پاشون نزدن بهش چرا خوابیدی؟ یا فرض کنید یه چیزی دستشون باشه محکم بزنن اینجوری، نشستن. یروحه، یروحه یعنی چی؟ حتی انتبه. یروحه یعنی حضرت حتی دست نگذاشتن روی بدنش، یه جایی فشار بدن که یهو بیدار بشه. یه وقتم از خواب بیدار شد، فرمودن بهش مضمون فرمایشون لکه اللیل ولنا منک النهار، شب بخواب هر قدر بخوایی اما روز مال ما. این برای کیه؟ این عمل معصوم امام معصوم صلوات الله علیه و این سرمشقه. این یه مصداق در یه مورد برای علی نهم کنفا. من و شما چیکار میکنیم با زیر دستامون؟ حکام اسلامی چیکار میکنن با زیر دستامون؟